این چند مسئله رو عرض کردم. حالا راجع به مقدمه پیام رسالت. ابتدا تقسیمات فرد و جامعه رو عرض می‌کنم. فرد می‌تواند از نظر مذهبی سه نوع باشه: مؤمن، منافق، کافر. مؤمن، منافق، کافر که همه هم می‌دونید منافق بدتر از کافره. جامعه هم مثل فرد میتونه سه نوع باشه. جامعه اسلامی از نظر مذهبی میتونه سه نوع باشه: جامعه اسلامی، جامعه شبه اسلامی و جامعه غیر اسلامی. جامعه اسلامی جامعه‌ای که هم هسته اسلام رو داشته باشه هم پوسته اسلام رو. اما اگر هسته رو داشته باشه و پوسته کامل نباشه اشکال نداره، باز هم میتونیم بهش بگیم جامعه اسلامی. این پوسته کم کم کامل میشه ولی هسته رو باید داشته باشه. هسته جامعه اسلامی عدالت است، عدالت اجتماعی. بعد پوسته دیگه ظواهر دیگه است، مسائل فردی دیگه است. هسته این است که روح دین در پیکر جامعه دنیده شده باشه و روح دین در جامعه، در پیکر جامعه عدالت است، انسانیت این جامعه است. رفتارش باید انسانی باشه و باید عدل باشد در این جامعه. پس به همین دلیل ما جامعه نیمه اسلامی نداریم. بعضی‌ها میگن جامعه نیمه اسلامی بر سر زبان ما بذارید، اصطلاح غلطه. ما جامعه نیمه اسلامی نداریم. چرا؟ چون جامعه اسلامی که هسته و روح دین رو داشته باشه و هسته عدالته و عدالت یک حرفی یا عدل هست یا عدل نیست، ظلم است. یک حقیقتی یا حق است یا باطل است، بین نداره، وسط نداره. بعضی چیزا وسط داره، مثل سیاه سفید، وسطش میشه خاکستری مثلا. بعضی چیزا دو روی یک سکه وسط نداره، حق باطل وسط نداره. نمیتونیم بگیم نیم باطل. این حرفی که زدیم نیم باطل بود نیم حق. نه، یک حرف یا یک عمل در آن واحد، در مکان واحد و در شرایط واحد یا حق یا وسط نداره. ما جامعه نیمه اسلامی نداریم. چرا؟ چون جامعه اسلامی گفتیم جامعه‌ای که هسته داشته باشه. کاری به پوسته نداریم. پوسته داشته باشه که دیگه چه بهتر. ولی اگر فقط حداقل هسته رو داشته باشه، عدالت رو داشته باشه، انسانی باشه، اون جامعه اسلامی. عدالت و ظلم وسط نداره. یک حرفی که میزنی، یه حرکتی که میکنی یا عدل یا ظلمه. نمیشه هم ظلم باشه هم عدل باشه. نمیشه نصفش ظلم باشه نصفش عدل باشه. جامعه نیمه اسلامی نفرمایید، جامعه اسلامی. دو چی بود؟ مؤمن، منافق، کافر. تقسیمات فرد. حالا داریم تقسیمات جامعه رو عرض می‌کنیم. دو، جامعه شبه اسلامی. جامعه شبه اسلامی، شبه از همون شبیه میاد، یعنی شبیه اسلام. هیچ چیزی شبیه اسلام، مثل انگشتر بدنی. طلای اصل نیست، بدل است. شبیه طلای اصل. نزدیک که می‌بینی اصل نیست. از دور می‌بینی فکر می‌کنی آب، نزدیک که می‌بینی سراب. چیزی شبیه اسلام، پوسته رو داره. جامعه شبه اسلامی جامعه‌ای که هسته اسلام رو نداره، پوسته رو داره. پوسته ظواهر مسائل دیگر اسلام رو داره، همین مسائل رو داره ولی هسته رو نداره. روح دین در پیکر جامعه نیست، عدالت اجتماعی وجود نداره. چنین جامعه شبه اسلامی است. جامعه شبه اسلامی رو دو گروه تشکیل میدن. دو گروه هستن تشکیل دهنده جوامع شبه اسلامی هستن. گروه اول منافقین، کسانی که میدونن مؤمن نیستن، دو شبه دارن، میدونن که دارن خیانت میکنن به اسلام. گروه دوم دوستان نادان اسلام، نمیدونن که دارن به اسلام خیانت میکنن، فکر میکنن دارن به اسلام خدمت میکنن.
که هر دوی اینها مکمل همدیگه هستند. معمولا منافقین، کسانی که میدونن که دارن خیانت میکنن، میان از این دوستان نادان اسلام استفاده میکنن، اونها رو دنبال خودشون میکشونن و اینها هم کمک قضیه هستند. راجع به دوستی نادان حتما مثل خالق‌فرسه رو شنیدید. اینها مقدمه پیام بعثته. چند دقیقه تحمل بکنید تا من عرض کنم ارتباط این مقدمه رو با پیام بعثت. دوستی خالق‌فرسه رو که شنیدید یک مثلی است در زبان فارسی که یک شخصی دوست یک خرسی بود، یک خالق‌فرسه‌ای دوست یک نفر بود. این شخص خوابیده بود، روی صورتش یک زنبور، یک مگسی نشسته بود. این خالق‌فرسه میگه چیکار کنم این مگس، این زنبور بره از روی صورت این شخص. دوست نادان بود، یک سنگ بزرگ رو بلند میکنه میزنه به صورت این شخص. یارو میمیره، میخواد خدمت کنه بهش، این زنبور رو از روی روش بپرونه، یک سنگ بزرگ برمیداره میزنه روی سر طرف و میکشه. این مثل رو زدن و میگن دوستی خالق‌فرسه، یعنی دوستی نادان. دوست نادان بدتر از دشمنه. چرا؟ چون شما مراقب دشمن هستید. دشمن صریحا میگه من دشمنم، دوست نادان میگه من دوستم، میاد جلو، باش آموزش دارید، نشست و برخاست دارید. بعد یه روزی مثل اون خالق‌فرسه سنگ بزرگی رو بلند میکنه و میزنه روی سر طرف و میمیره. جامعه شبه اسلامی جامعه‌ای که ظاهر اسلامی داره، نام اسلام رو به کار میبره، نام اسلام رو بر خود میگذاره، اما هسته و روح اسلام رو نداره، عدالت نداره، جنایت میکنه.